میدانین انسان ها در گناه دو قسم هستند، یکی مؤمنان هستند، یکی منافقین هستند. حالا بیاییم یک چک بکنیم که در کدام قطار ما و شما قرار داریم. اونهایی که مؤمن هستند وقتی یک گناه بسیار جزئی از پیششان سر میزنه، یک گناه بسیار کوچک از پیششان سر میزنه، بسیار گناه جزئی هست، اینقدر شرم و حیای پروردگار سر وجودشان نمیگیره که دست و پایشان بلرزه میآید. دست و پایشان میلرزه که ما نافرمانی کی کردیم؟ نافرمانی الله را. میدانین روز قیامت الله جل مجده وقت بنده را در پیش روی خود قرار میدهد میگوید اما استحییت تعصینی، بندیم از ما شرم نکردی؟ بندیم از ما حیا نکردی؟ بندیم از پدرت شرمیدی، از امام مسجد شرمیدی، از زنت شرمیدی، از رفیقت شرمیدی، دروازه را بسته کردی، از پیش چشم همه خود را کنار کشیدی. اما استحییت تعصینی، از من نشرمیدی؟ حین اغلقت الابواب، زمانی که دروازه ها را بسته کردی ندانستی که یک ذات تو را میبیند؟ الم یعلم بان الله یراه، تو نمیدانستی که خدا تو را میبیند؟ اما استحییت تعصینی، اما استحییت تعصینی، از من نشرمیدی؟ اذا ما قال لی ربی، وقتی که مرا میگفتی رب من، خدای من، پروردگار من، وقتی گناه را انجام میدادی از من نشرمیدی؟ ما چی جواب داریم به پیشگاه حضرت حق سبحانه و تعالی در روز آخرت؟ و تخفی الذنوب عن خلقی، گناه ها را از بنده های ما مخفی میکردی ولی از من شرم نداشتی. به یک طرف لذت گناه را قرار بدهیم، به یک طرف خوف خدا را قرار بدهیم. ما امروز از هر چیزی میترسیم. ما از تاریکی شب میترسیم، از مار و گژدون میترسیم، از کامراهای مخفی میترسیم، از پلیس میترسیم، از کسی که سلاح داره میترسیم، از آواز مرمی میترسیم. اما کدام وقت فکر کردی که چند فیصد از خدا میترسیم؟ ما چقدر ترس خدا به قلب ما هست. 5 دقیقه لذت خوف خدا را از قلب ما میکشد. در 5 دقیقه لذت این طرف لذت مقایسه بکن با خوف خدا که ما وقت به گناه آغشته میشیم، گناه میکنیم، 5 دقیقه لذت دارد هر گناه، ولی بعدش چی میشود؟ چقدر پشیمان میشی؟ رسول صلی الله علیه و سلم فرمود اونهایی که فاسقان هستند، فاجران هستند، منافقان هستند، صفتشان این است که وقت گناه انجام میدهند، وقت گناه از پیششان صادر میشود، آنقدر بی‌پروا هستند، باک ندارن، مثل که مگس از پیش بینیشان رد شده باشد. گناه که میکنیم، اگر به خدا پناه ببریم که گناه نکنیم، گناه میکنیم چون جایز الخطا هستیم. ولی مهم اینجاست که بعد از این که گناه را انجام دادی متوجه قلبت یک بار شو که قلبت نسبت به گناهی که انجام دادی چه عکس العمل نشان میدهد. آیا قلبت میلرزد در درونت؟ آیا پشیمانی برات پیدا شده؟ آیا ندامت برات پیدا شده؟ آیا شرمنده شدی؟ آیا خجالت شدی؟ براتان نگفته بودم عتبه غلام در زمستانی که بسیار هوا سرد بود یک جای استاد شده بود در میان راه، قطرات عرق از جبینش از سر و صورتش میچکید. کسی برش گفت که این زمستان سرد است که این هوای سرد است که تو عرق کردی؟ گفت این عرق خجالتی هست، این عرق حیاست، این عرق شرمندگی است. گفت برای چی میشرمی؟ گفت در همین جا نافرمانی خدا را کرده بودم، وقت همین الان اینجا استاد هستم، از این میترسم که روز قیامت خدا همین مکان را حاضر کند برای من بگوید ای عتبه مگر منو فراموش کرده بودی؟ چطور در اینجا نافرمانی مرا کردی؟ هر کدام ما در یک نقطه گناه میکنیم و در یک نقطه گناه کردیم. ببینین بزرگان دین چقدر حالات دیگری داشتن، در اون موقعیت و مکانی که توبه کرده بودن ولی در مکانی که گناه کرده بودن هر وقت قرار می گرفتن عرق میکردن، دست و پایشان به لرزه می آمد، دست و پایشان به لرزه می آمد.
بناهن سروران من عنوان صحبت توبه کنندگان محبوب رب العزت و الجلال هستند. شما اگر آیه 112 سوره توبه را بخوانید الله جل مجدوه چی میفرماید؟ بسم الله الرحمن الرحیم التائبون العابدون الحامدون. الله اکبر. التائبون العابدون الحامدون، توبه کنندگان. در اول آیه الله چی میگه؟ توبه کنندگان. بعدش میگه عبادت کنندگان. چرا؟ مفسرین رمز را بیان میکنن چرا الله توبه کنندگان رو مقدم ذکر میکند. میگه به خاطری که بنده ای که توبه کرده خجالت نخوره که من گناه کرده بودم. بندی که توبه کرده خجالت نخوره که من گناه کرده بودم. یک روز حضرت عمر خبر به پیامبر بزرگوار ما صلی الله علیه و سلم رسید. با آواز بلند زمزمه بکنین صلی الله علیه و سلم. یا رسول الله عمر گریه داره. یا رسول الله عمر خیلی گریه کرده، از صبح گریه میکنه تا این دم. رسول پاک صلی الله علیه و سلم چون دوست داره گلهای نازنین خود را، چون دوست داره عمری که سر تا پا ایمان بود از جای خود بلند میشود که برود سراغ عمر چرا گریه میکند، میآید به سراغ حضرت عمر میگوید عمر جان چرا گریه میکنی؟ تمام روز خبر شدم گریه کردی. یا رسول الله مرا امروز یک چیز آزار داد، مرا امروز یک چیز قلب مرا ناآرام کرده است، اشک من آرام نمی شود، دست و پای من بلرزه است. عمر جان چرا گریه میکنی؟ چی چیز تو را ناآرام کرده؟ حضرت عمر میگه یا رسول الله صلی الله علیه و سلم مرا این ناآرام کرده که اگر در روز قیامت حضرت حق سبحانه مرا این ناآرام کرده اگر حضرت حق سبحانه و تعالی در روز قیامت مرا پیش خود استاد بکند، به من بگوید ای عمر مگر به تو عقل نداده بودم؟ مگر من تو را خلق نکرده بودم؟ مگر نعمت ها از من نبود؟ مگر جان را من برای تو نداده بودم؟ مگر پدر و مادر را من نداده بودم؟ مگر فرزندان را به تو من نداده بودم؟ اون قوت و انرژی را به تو من نداده بودم؟ ای عمر با این عقلی که تو داشتی چگونه نافرمانی مرا کردی؟ چگونه از من حیا نکردی و شرم نکردی، گناه کردی؟ حضرت عمر سوز قبل از اسلام خود را میخورد. گناهایی که قبل از اسلام انجام داده عمر را دیگرگون کرده، در حالی که عمر میداند هر که مسلمان شود کل گناهان او را خدا میبخشد. وقتی این سخن از زبان عمر کنده می شود رسول خدا هم به گریه می شود. بعد نگاه می کند به حضرت عمر میگوید عمر جان تو نگران نباش، خدا با هر که آشتی بکند در روز قیامت او را بی آبرو نمی کند. بیاییم که با خدای خدا آشتی کنیم امروز، بیاییم که با پروردگار خود صلح کنیم امروز، بیاییم که توبه کنیم به الله، بگوییم خدایا همون قسمی که در دنیا رسول خدا گناهان ما را ندید، یا الله در روز قیامت ما را به پیش محبوب ما رسول الله بیابرو مگردان، به پیش انبیا بیابرو مگردان. الله اکبر. حضرت عمر میگوید من از این شرم دارم که در روز قیامت الله پرسان کنه عمر با اون عقلی که تو داشتی چگونه نافرمانی الله را کردی؟ بیاییم سروران من که ما توبه بکنیم. توبه الله جل مجدوه فرمود التائبون، توبه کنندگان